بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. در برنامه های گذشته به یکی از مهمترین مسائل پرداخته بودیم که اون را معجزات میگویند، چون که خالق هستی خداوند متعال هست. خداوند است که تمام این جهان را با تمام خردی و بزرگی کائنات آفریده است. تمام مخلوقات خرد و بزرگ را خداوند متعال آفریده است و هر چیزی که در این جهان رخ می‌دهد به امر و اراده خداوند صورت می‌گیرد. بجز اراده خداوند هیچ چیزی در این جهان نه رخ می‌دهد و نه صورت می‌گیرد. خداوند متعال می‌فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. شما هیچ چیز را نمی‌خواهید مگر آن چیزی صورت می‌گیرد که خداوند متعال خواسته باشد. شما اراده میکنید ولی اراده خداوند چیز دیگری هست و آن چیزی رخ میدهد، صورت میگیرد که او اراده خداوند باشد، به خاطر که خداوند خالق جهان هست، مدبر جهان هست و تمام جهان با خردی و بزرگیش به امر خداوند حرکت میکند. یکی از مهمترین مسائلی که در برنامه گذشته هم به پرداخته بودیم و است که خداوند متعال در اوقات مختلف و در زمانهای مختلف پیامبران مختلف را برای اقوام و امتشان فرستاده است. برای هر قوم یا هر امت در زمانهای مختلف پیغمبر فرستاده می شد. حتی در یک زمان، در یک مکان چند پیغمبر مبعوث شده هست. ابراهیم علیه السلام پیغمبر هست، فرزندش اسماعیل علیه السلام پیغمبر هست، فرزند دیگرش اسحاق علیه السلام پیغمبر هست و فرزند اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام پیغمبر هست و فرزند یعقوب علیه السلام یوسف علیه السلام پیغمبر هست. موسی علیه السلام پیغمبر هست، برادرش هارون علیه السلام پیغمبر هست. این سلسله رسالت های الهی بود که در مقطعهای زمانی مختلف این جریانات صورت گرفته است. هدف ما است که پیامبر یعنی پیام آور خداوند برای قومش، امتش، این معنای پیامبر هست. یکی از ویژگی های پیامبران معجزه هست دوستا. وقتی که یک قوم با پیامبرش معارضه می کند، رسالت و پیامبری از او را نمیپذیرد، ناگزیر هست که یک چیز را از خود برای قومش نشان بدهد تا حقانیت و حقیقت رسالت خود را برای اونها نشان بدهد. یعنی یک کار خارق العاده باشد. لذا معجزه قسمی که علمای عقیده او را معرفی میکنن او چی است؟ یک کار خارق العاده است که از شخصی که او پیغمبر است از او صادر می شود. یعنی شاید یک کار خارق العاده از شخصی صادر شود ولی پیغمبر نیست. اگر مؤمن بود یک کار خارق العاده از او صورت گرفت او چی است؟ او را کرامت میگویند. کرامت از ویژگی های اولیاء الله هست، یعنی دوستان خداوند. یکی ولی است، یکی پیغمبر هست. کاری که خارق العاده باشد اگر از پیغمبر صورت گرفت این معجزه هست. کاری که خارق العاده بود از یک شخص غیر پیغمبر ولی مؤمن بود از او صورت گرفت و چی است؟ او کرامت هست. پس کرامت از ولی صادر می شود. و یک چیز دیگری هم هست که او را سحر و جادو می گویند یا چشم بندی می گویند. بعضی کارهای خارق العاده صورت می گیرد. یعنی ساحرا و جادوگرا وقتی که چشم بندی می کنند کارهای می کنند که انسانهای عادی او را کرده نمی تونند، ولی این سحر هست. پس سه چیز است.
یکی معجزه است که از پیامبر صادر می شود، یکی کرامت است که از ولی خداوند صادر می شود و یکی سحر و جادو است که از جادوگران و ساحران صادر می شود. این چیز یعنی تقریبا به شکل مختصر. هدف از معجزه چیست؟ هدف از معجزه، چرا پیغمبران برای اقوامشان معجزه را تقدیم میکنن؟ یکی از مهمترین اسباب یا اهداف یا مقاصد معجزه اثبات حقانیت و صداقت رسالت پیغمبرها هست که من پیغمبر هستم. یعنی پیغمبر برای قومش میگوید که من پیامبر هستم، از جانب خداوند آمدیم و اگر نمیپذیرین این معجزه ما هست. مثلا قوم ثمود که خداوند برایشان صالح علیه السلام فرستاد، برای ثمودی ها خداوند صالح علیه السلام فرستاد. صالح علیه السلام پیامبر قوم ثمود بود. معجزه صالح علیه السلام چی بود؟ ناقه بود، یک شتر بود که این شتر از سنگ بیرون شد به شکل معجزه تا برای قومش امون نبوت و رسالت خود را ثابت بسازد. این چی بود؟ یعنی یک طلب یا تقاضای قومش بود که اگر تو پیامبر هستی تو برای ما از این سنگ یک شتر را بیرون کو. اما بود که به امر خداوند، نه به امر پیغمبر. به یک نقطه باید متوجه باشیم که معجزه از پیامبر صادر می شود ولی به اذن الله، به امر الله، به اراده خداوند و به امر خداوند. این تو نیست که به دست پیغمبر از هر وقت خواسته باشد و کار صورت بگیرد. نه خیر. مثلا ببینید یکی از معجزات موسی علیه السلام عصا بود یا همسا. این عصا و همسا وقتی که او به زمین پرتاب می شد از او مار یا اژدها درست می شد. مار، فاذا هی حیة تسعى، از او یک مار درست می شد که حرکت می کرد. این همسا همیش مار می شد، یعنی به امر موسی علیه السلام؟ نه خیر، به امر خداوند. وقتی که خداوند می گفت این فالق عصاک فاذا هی ثعبان مبین، الق عصاک یعنی امر از جانب خداوند آمد، پرتاب کو این عصا را، فاذا هی ثعبان یعنی او یک مار به مار مبدل شد. پس معجزه به امر خداوند چی می شود؟ از پیامبر صادر می شود. این نقطه دیگری هست. پس هدف و مقصد از معجزه چیست دوستا؟ هدف از معجزه ها اثبات رسالت پیامبرها هست تا اقوام این پیامبرها بدانند، مطمئن شوند، متیقن شوند که این شخص یک شخص عادی نیست، این پیامبر هست. پیامبر هست، از جانب خداوند آمده است. هر پیامبر برای خود معجزات مختلفی دارد. این نیست که تمام پیامبرها یک نوع معجزه از اونها صادر شده است. نه خیر. هر پیامبر معجزات مختلفی دارد. یعنی حتی بعضش به وضعیت موجود یا عرف و عادات موجود پیامبرها چی میشد؟ معجزه نازل میشد. مثلا در زمان موسی علیه السلام سحر و جادو بیشتر بود. خداوند برش معجزه همسا یا عصا را داد که او چی میشد؟ فاذا هی حیة تسعى، او مار میشد و حرکت میکرد. پس ساحرها چی بودن؟ فالقوا حبالهم، یعنی اونها وقتی که همو رسمانها چوبها را انداختن چی میشد؟ مبدل به مارها شد. این چی بود؟ ساحرها بود. حتی ساحرای فرعون که میگوید و جاء سحرة فرعون، یعنی ساحرای فرعون. پس در زمان موسی علیه السلام سحر و جادو به اوجش رسیده بود. خداوند متعال مطابق وضعیت او زمان معجزه بر پیامبرش داد. در زمان عیسی علیه السلام علم طب یا طبابت یا پزشکی بسیار معروف بود، لذا خداوند متعال برای عیسی علیه السلام چی داد؟ معجزه علم طب یا پزشکی را داد. چی بود مثلا؟ و یحیی الموتى باذن الله، مرده ها را زنده میکرد. و یبرئ الاکمه والابرص باذن الله. یبرئ یعنی برش او را چی میکرد؟ شفا میداد. چرا؟ اکمه و ابرص یعنی بیماری های
او زمان بود. به اذن الله است همش. پس در زمان عیسی علیه السلام علم طبابت و پزشکی معروف بود. خداوند متعال مطابق اون وضعیت معجزه برای عیسی علیه السلام داد. در زمان رسول صلی الله علیه وسلم موضوع دیگری بود که او فصاحت و بلاغت یا مثلا زبان عربی بسیار در یک مرحله پیشرفته قرار داشت. یعنی عرب ها یا جزیره العرب مشهور بودن به چی؟ به موضوع فصاحت و بلاغت. کی میتواند بیشتر اشعار بسراید؟ کی میتواند بیشتر خطبه های خیلی عالی تقدیم نماید؟ پس چی بود؟ موضوع فصاحت و بلاغت در اوجش رسیده بودن. پس خداوند متعال برای پیامبرش معجزه داد که مطابق وضعیت همین قوم که عرب ها بودن در جزیره العرب زندگی میکردن، خصوصا در مکه که پیامبر صلی الله علیه و آله از اونجا مبعوث شد، معجزه قرآن برایشان داد. قرآن از بزرگترین معجزه های پیامبر صلی الله علیه و آله بود که این معجزه را آورد برشان. خداوند متعال میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. وقتی که همین قوم پیامبر صلی الله علیه و آله منکر شد که تو پیغمبر نیستی، حتی او را متهم کردند که تو ساحر هستی، تو مجنون دیوانه هستی، تو کاهن هستی، این تهمت ها را به او بستند. پس خداوند متعال قرآن برشان داد که دیگر این عرب هایی که در اوج و در بلندترین مرحله فصاحت و بلاغت قرار داشتند دیگر ساکت شدند و نتوانستند که معارضه قرآن کردند. قرآن کریم برشان چی کرد؟ تحدی و چالش داد که اگر تمام انسان ها با تمام جنیات با هم یک جا شوند و کتابی را بیاورند همانند قرآن، لا یأتون بمثله، هرگز آورده نمیتوانند همانند قرآن کتابی را، ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، ولو که بعضی با بعض دیگر چی بکنن؟ همکار باشن، تعاون بکنن، کمک بکنن. پس اینجا اعجاز قرآن ثابت شد که قرآن کتاب معجزه است. و آیه دیگری آمد از جانب خدا، اگر قرآن را آورده نمیتوانید شما 3 سورت را بیارید، او را نتوانستن، فأتوا بسورة مثل، یک سورت بیارید. و این کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین. 3 چالش بود. تمام قرآن بیارین، نتوانستن. 3 سوره های قرآن بیارین، نتوانستن. 1 سوره قرآن بیارین، نتوانستن. عاجز شدن. پس معجزه به معنای عاجز شدن مردم از آوردن آنچه که پیغمبر آورده است. این معنای چیست؟ معجزه هست. این چی بود؟ تقریبا به شکل مختصر یعنی بحث معجزه ها بود که خداوند متعال این معجزه ها را برای پیامبران مختلف در اوقات مختلف به اشکال مختلف داده هست تا این پیغمبران حقانیت خود را برای اقوامشان ثابت بسازد که ما پیغمبر حق هستم، ما از جانب خداوند آمدیم، این دعوای دروغین نیست، این حقیقت هست، من راستگو هستم. پس اثبات حقانیت رسالت های آسمانی توسط چی شده است؟ توسط معجزه ها شده است. و بزرگترین معجزه هایی که در تاریخ بشریت صورت گرفته است معجزه های پیامبر صلی الله علیه وسلم بود که یکی از بعد از قرآن کریم که این را از جمله معجزات جاویدان رسول صلی الله علیه وسلم میگویند، از معجزه های جاویدان پیامبر علیه السلام. و این نقطه هم قابل ذکر یادآوری است که هر معجزه، هر پیغمبر با حیات از او بستگی داشته. وقتی که پیغمبر هست، زنده هست، معجزش با او هست. وقتی که این پیغمبر وفات نموده، معجزش هم به نقطه پایانی رسیده است. این چیزی طبیعت رسالت های
الهی بود در طول تاریخ بشریت. اما چیزی که از جمله ویژگی های پیامبر علیه السلام هست است که رسول خدا صلی الله علیه وسلم در عمر 63 سالگی از دنیا رحلت کرد، از دنیا چشم پوشید، ولی یک معجزهش جاودان باقی ماند که او را معجزه قرآن میگویند. این معجزه قرآن کریم میگویند. رسول خدا صلی الله علیه وسلم وفات نموده، ما به ایمان داریم. رسول خدا صلی الله علیه وسلم از این دنیا چشم پوشیده، ما به ایمان داریم. عمرشان 63 سال بود. دیگر او در دنیا نیست. انک میت و انهم میتون. تو میمیری و اینها هم میمیرن. پس رسول خدا صلی الله علیه وسلم وفات نموده، از دنیا چشم پوشیده، ولی معجزهش باقی هست. او که اون معجزه قرآن هست. و این معجزه تا زمانی که این جهان باقی باشد، این معجزه باقی خواهد بود. وقتی که جهان به نقطه پایانی میرسد، دیگر این جهان وجود ندارد. زمین، کره زمین، آفتاب، مهتاب، ستاره ها، سیاره ها، کهکشان ها، آسمان ها، همه در هم و بر هم میخورند. دیگر هیچ موجودی در این جهان وجود داشته نمی باشند. مثل که این حقیقت ها را خداوند متعال در جزء اخیر قرآن کریم بیشتر توضیح نموده که نقطه پایانی جهان اکثر در سوره های جزء اخیر قرآن کریم هست که مثلا خداوند متعال می فرماید، مثلا در سوره تکویر، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت. این سوره تکویر هست. بعد سوره انفطار هست، اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت و اذا البحار فجرت. همین قسم در سوره انشقاق، اذا السماء انشقت و اذنت ربها و حقت. یعنی این صورت هایی است که تمامش بحث از چی میکند؟ از پایان جهان میکند. پس در پایان جهان اولین چیزی که رخ میدهد، قرآن کریم خداوند متعال از زمین بلند میکند. دیگر این قرآن با تقدسش در زمین وجود داشته نباشد، از زمین بلند میشود. وقتی که از زمین بلند شد، دیگر جهان به نقطه صفری رسیده است، به نقطه پایانی رسیده است. دیگر یک جهان دیگری داخل می شود که او روز قیامت هست. مؤمنان داخل بهشت می شوند و کافران داخل جهنم می شوند. این تقریبا مختصرا بحث در رابطه به مسئله معجزات بود که این خدمت شما عرض کردیم. انشاءالله این موضوع را دنبال می کنیم در برنامه های آینده. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.